بریم با هم دیگه خبرهای چند ساعت گذشته رو یه مرور ریز بکنیم که کمم جنجال نداشته. رضا چلنگر که به نظرم یکی از مترجمای معروف فوتبال ایران هم قلمداد میشه، حالا با برانکو جام جهانی 2006 هم شناختیمش، یه مصاحبه کرد امروز و گفت که درویش میگه من گمان میکنم مالیات حل شده. اون به عنوان مدیر عامل حق گمان زنی داره؟ بعد گفتن اون میتونه بیاد. بله میتونه بیاد، فرش قرمز هم واسش پهن میکنن که بیاد، ولی بعد نمیتونه خب خارج بشه. دو تیم ملی آسیایی و یه تیم ملی اروپایی پیشنهاد دادن و برانکو آویزون ایران آقا جون نیست. نجات فلا اصلا پولی هم نداد و پولی هم نداشت، ولی برانکو وقتی دید اون تا اونجا اومده و مردونه حرفش رو میزنه کوتا اومد و همراه شد. با اینکه میدونست ممکنه مشکلات فراوونی هم پیش روش باشه اومد و موفق هم شد. این آقایون چیکار کردن؟ یه عضویت مدیره رو که نمیشناسیم فرستادن. مثل اینکه رضا چلنگر شاکیه بابت اینکه حالا مذاکره با برانکو صورت گرفته اما خودش هیچ دخالتی نکرده تو این مذاکرات. من در مورد خاویر پریرا صحبت کردم، مربی اسپانیایی که لینک شده به باشگاه پرسپولیس برای هدایت این تیم. جالبه بهتون بگم که دستیار آقای مارتینز، ایگناسیو مارتینز، سرمربی تیم فوتبال فولاد خوزستان بوده که یکم عجیبه دیگه. هیئت مدیره باشگاه پرسپولیس هم صبح امروز برای بررسی آخرین وضعیت انتخاب سرمربی جدید تیم فوتبال این باشگاه تشکیل جلسه داد. خب میدونید دیگه، پاسخ منفی برانکو وانکوویچ به پیشنهاد سرمربیگری پرسپولیس موضوع مهم جلسه امروز بود و ظاهرا اعضای هیئت مدیره تصمیم گرفتن تا یه بار دیگه باشگاه با این مربی وارد مذاکره بشه که حالا این بار بتونن رضایت مربی کروات رو به دست بیارن. حمید درخشان امروز یه مصاحبه کرد، حالا بعدش هم نمیاد سرمربی پرسپولیس بشه، و گفته که مهمترین فاکتور اینه که برانکو با فرهنگ فوتبال ما و کار در پرسپولیس آشنایی داره. ولی وقتی اون پاسخ منفی داده، پرسپولیس باید سراغ گزینه‌های دیگه بره. اگه باشگاه پرسپولیس احساس میکنه جواب برانکو به صورت قطعی منفیه، باید با دیگر گزینه‌هاش مذاکره کنه و نباید دیگه منتظر برانکو بمونه. من معتقدم گزینه ایرانی هم تو این مقطع میتونه به پرسپولیس کمک کنه و به کار میاد، اما هواداره پرسپولیس آقای درخشان اینو نمیپذیرن، اینو قبول نمیکنن. احسان پهلوان هم یه نکته در مورد فولاد خوزستان بگم که با این باشگاه به توافقات نهایی رسیده، مثل اینکه کاوه رضایی هم دیگه قرارداد خودشو با باشگاه فولاد امضا میکنه. فولاد هم یه پوستی انداخت دیگه، بازیکنای با تجربه تزریق دارن میشن به این تیم. فکر کنم آرش گفته بود که استقلال چرا کاوه رضایی رو نمیخواد. بعد بهتون بگم که جواد نکونام بازیکنایی میخواد که تراز اول باشن. یه خبرم بگم که با وجود این که ساکت الهامی روز گذشته لیست ورود و خروج خودش تحویل باشگاه مصر رفسنجان داده، اما مدیرای این باشگاه دوشنبه شب با مهدی رحمتی و شب گذشته تو یکی از هتل‌های تهران با سعید دقیقی جلسه مخفیانه‌ای رو برای قبول هدایت این تیم داشتن که حالا شمس‌آذری ها داریم دیگه، مجید فکر کنم از قزوینه، میگم شاکی میشن اونا. تصاویری از تمرین امروز تیم ملی فوتبال کشورمون رو شما در تصویر مشاهده میکنید. ایران هم جالبه بهتون بگم که چاق‌ترین تیم جام ملت‌های آسیای 2023 شد. یعنی ما از موسم بودن اونوریم، چاق بودن باز اینوریم، اول میشیم. یعنی هرچی حالا بر حسب کیلوگرم میانگین بازیکن‌های تیم ملی 79-35 که بیشتر گلران دیگه، دروازه‌بانا جزو سنگین‌ترین بازیکن‌ها حساب میشن. استرالیا، عراق و چین هم که در رتبه‌های بعدی قرار دارن. ژاپن کجاست؟ یه تیم اگه حرفه‌ای باشه همه چیزش حرفه‌ای ها، در رده 13 قرار داره. تایلند هم آخره دیگه مطابق انتظار. سنگ تموم قطری‌ها برای ایرانی هم مورد توجه رسانه‌ها قرار گرفت و از دیوارهای سالن ورزشی کمپ ریان به مرور خاطرات خوب ایران در جام ملت‌های آسیا پرداختن که امیدوارم باعث بشه روحیه برای بچه‌ها هم بره بالاتر. تصویری از علیرضا فقانی و داوران جام ملت‌های آسیا در حال مصاحبه با رسانه‌ها رو می‌بینید که گفتم دیگه علی فقانی افتتاحی سود می‌زنه. یحیی گل محمدی هم نکته کنکوری بهتون بگم که امشب تهران رو به مقصد دبی ترک می‌کنه و برای مدتی در امارات به استراحت می‌پردازه و بعد از اون دوباره به ایران میاد. حالا شایعاتی هم هست مبنی بر اینکه یحیی گل محمدی سرمربی یه تیم از امارات بشه. حالا اون تیم کیه مشخص نیست. هیئت مدیره پرسپولیس هم امروز تصویب کرد که درویش برای مذاکره با برانکو راهی قطر بشه. تیزر AFC برای گروه C جام ملت‌های آسیا با حضور ایران رو می‌بینید که بعید می‌دونم ایران به عنوان سرگروه بالا نره. رامین رضاییان هم این ویدیو رو منتشر کرد و نوشت که مسئولیت اون به پایان رسیده. رامین رضاییان هم مصاحبهش خیلی جذاب بود. با عادل فردوسی پور حالا وقت داشتین حتما اون مصاحبه رو هم ببینیم. پدرش خیلی جذاب صحبت می‌کنه. تیم منتخب برجسته‌ترین بازیکن‌های غایب جام ملت‌های آسیا رو می‌بینید که الدور
شما دروف، چه میدونم عمر سوما، حالا بازیکنایی که من میشناسم، سلمان الفرج که مصدوم، محمد العبیس، سلطان القنام و حالا به ترتیب کسایی که حضور دارن. میتوما نیست، آقا شبکه ورزش هم یه ویژه برنامه میره. خب جواد خیابانی و مهدی توتونچی که باندی داره ها، یعنی خبر ندارید مهدی توتونچی چه باندی داره در شبکه ورزش. مجریان این برنامه، اسم برنامه ویژه برنامه جام ملت‌های آسیاست. محمد میرم میفرستن قطر و قرار آیتم درست بکنه. شبکه 3 چیاست، محمد رضا احمدی رو میفرستن قطر و قراره یه باکسی هم طراحی بکنن بابت اینکه مصاحبه کنن با برای بچه‌های تیم ملی. محمد حسین میساقی هم که مجری ویژه برنامه شبکه 3 جام ملت‌هاست. آقای دلبری عضو هیئت مدیره پرسپولیس امروز مصاحبه کرد، ببینیم با هم دیگه برمیگردیم، حالا توضیحات رو خواهم داد. یه سری رایزنیایی به نقل از آقای برانکو گفته بودن، در صورتی که امروز هم تماس گرفتیم از داخل هیئت مدیره و باز هم اون مطالب رو ایشون تکرار کرد، یعنی کسی که باش هماهنگ شده بود، ولی به جهت اینکه هواداران عزیز مطمئن بشن که باشگاه همه سعیشو کرده، گفتیم دوباره باز هم گمان زنی هایی که میکنن که آقا بالاخره مفاسد حساب مالیاتی و مسائل رو مدیر عامل محترم اونها رو مدارکشو بفرسته براشون، که من قبلا هم گفتم الان هم تاکید میکنم آقای برانکو به هیچ عنوان مسئله نه زمان و نه مبلغ رو مطرح نکردن، نه ما مطرح کردیم و نه ایشون، و اولویتشون بحث خانواده و مسائل شخصیشون بود و گفتن اگه اون حل بشه من راجع به مبلغ و راجع به مسائل دیگه هیچ گونه مشکلی ندارم و آرزو دارم، خیلی دوست دارم که بیام، اون تا مسائل خانوادگی کمی براشون ظاهراً مشکل شده بود. قطع به یقین با توجه به مصوباتی که داشتیم و داخلی، کسی که عزیزی که الان در شرایط در حد باشگاه پرسپولیس به جهت مسائل و موضوعات فنی که داره، که خب بالاخره آقای گل محمدی هم از همه منظر و توانمندیش برای همه هوادارا و ما و هیئت مدیره این موضوع ثابت شده بود، قطعا بایستی به دنبال سرمربی خارجی با کیفیت و رزومه خوب باشه. اصلا هیچ مطلبی رو آقای برانکو راجع به این بحث در اون جلسه 2 ساعته‌ای که ما داشتیم مطرح نکردن و اینا همه گمان زنی ها و به نوعی مسائلی است که از طرف حالا یک سری افرادی که باز هم ما امروز عرض کردم تأکید کردیم، حتی که آقای برانکو بهش این کسی که رابط بود بگید که باشگاه میخواد شکایت کنه از اینا، چون اینا یه سری مطالبی رو میگن که اصلا واقعیت نداره. اگه یه وقتی شما گفتید که ایشون تأکید کرده بود من هیچ گونه با هیچ کسی هیچ صحبتی نکردم و برام اولویتم مسئله خانوادمه، اگر اون حل بشه بقیه مسائل هیچیش مشکل نیست. به جهت این مسئله‌ای که باز امروز در هیئت مدیره مطرح شد که شاید احتمال این مسائل باشه، آقای درویش قرار شد که با دوستان وزارت خارجه هم از طریق سفارتمون پیگیری کنن، اگه فردا دیگه نشه گزینه بعدی رو امروز اولویت بندی کردیم که مذاکره کنیم، چون آقای گل محمدی عرض کردیم همچنان برای ما مورد احترامه، بازیکنانی که آقای گل محمدی لیستشو داده دارن دوستانمون در معاونت ورزشی رایزنی میکنن، مذاکراتی رو انجام میدن که این موضوع هم همزمان پیش بره. حالا جالبه دیگه، گفته طبق لیست یحیی گل محمدی یارگیری میکنیم. باشگاه پرسپولیس هم به زودی از آقای چلنگر بابت اظهارات شکایت میکنه. گفتم دیگه بابت این ناراحته که باشگاه مستقیم با برانکو وارد مذاکره شده و چلنگر رو بازی نداده. حالا من نمیفهمم دلیل ناراحتیشو. آقا در کنار علی دایی، حشمت مهاجرانی هم که مربی نامدار فوتبال ایران قابل احترامه و همه هم دوستش دارن، اینو میتونم بگم، در کنار مهدی مهدوی کیا دعوت میشن و آدمایی رو دعوت میکنن که ببین ورود تیم کره جنوبی به دوحه، که اگه همه چیز مطابق انتظار جلو بره ما تو 1/4 به کره جنوبی برخورد میکنیم. بعیدم میدونم وقتی همه میگن که چه میدونم آرژانتین از این ور میاد بالا، برزیل از اون ور فینال میخورن، معمولا این اتفاق نمیفته. تو جام جهانی یادم هست آقا نیکولو شیرا هم گفته که اینتر کماکان در تلاش تا مهدی طارمی در جولای 2024 به عنوان بازیکن آزاد به خدمت بگیره. همزمان دارم بازی آستروم و لاتزیو رو هم میبینم که سردار آزمون هیچ فروغی نداشت و لاتزیو در دقیقه 93 یه گل زده و دربی روم رو، دربی پایتخت رو برده. پرسپولیسی ها هم تمرینات خودشون رو برای نیم فصل دوم از شنبه که داره میاد طبق برنامه‌ای که اعلام شده آغاز میکنن. هیئت مدیره و مدیر عامل در نشست امروز خودشون بر این مسئله
مسئله تاکید و اعلام کردند این تمرینات زیر نظر عثمان مربی تیم برگزار خواهد شد. سردار آزمونم بگم که ساعت 16:30 فردا یعنی پنجشنبه 21 دیما وارد قطر میشه تا خودشو به کادر فنی معرفی بکنه. عربستانم 2-0 از صد هنگ کنگ گذشت و با پیروزی به استقبال جام ملت‌ها میاد. مرتضی پورعلی گنجی، یاسین سلمانی دو بازیکن مصدوم پرسپولیسند که احتمالاً تا پایان فصل آماده نخواهند بود و باشگاه قصد داره به جای اونا بازیکن جدیدی جذب بکنه. یاسین سلمانی البته میگن زیر 23 ساله و جایی در فهرست بزرگسال تیم اشغال نکرده، باشگاه قصد داره احتمالاً به جای اون بازیکن زیر 23 سال دیگه‌ای جذب بکنه. میلاد سرلک هم که سربازه و بعد از اول اسفند ماه رای یه تیم نظامی بشه که قطعاً میره ملوان. درخواست هوادار الاهلی و الهلال از طارمی برای عضویت تو این تیم ها. طارمی هم گفت که از الهلال خوشم میاد. بکچر لا هلال ما فهمی کم تو الهلال. شکران. باشگاه پرسپولیس هم از ساعتی پیش مذاکرات خودشو با یه سرمربی اروپایی وارد مرحله جدیدی کرده. چیزی که مشخصه اینه که پرسپولیسی‌ها منتظر نموندن، منتظر جواب برانکو. اینم بیشترین شانس قهرمانی جام ملت‌های آسیا از سایت اسکور 90 که ژاپنیا اول، خب مطابق انتظار کره دوم، استرالیا سوم و ایران هم به همراه عربستان 11% احتمال میده که قهرمان بشن. یوزهای ایرانی هم سومین تیم در جمع با ارزش‌ترین تیمای ایژین کاپ هستن که ژاپن و کره بالاتر از ایران. اگه سنی بخواید و به لحاظ وزنی قربون شما ما رو صدا بکنید. اینم تقدیر سعید صادقی از یحیی گل محمدی و گفته که تقدیر و تشکر از کسی که قبل از اینکه یه مربی باشه معلم اخلاق بوده و هست و خواهد بود. آقای گل محمدی مربی موفق و با دانش، بدون شک نام شما در تاریخ پرسپولیس بزرگ به نیکی و محبوبیت ثبت شده و افتخاراتی که کسب کردین فراموش نخواهد شد. از اینکه تو این چند سال در کنارتون بودم به خودم میبالم و همیشه رفتار و منش و دانش شما رو برای همه مثال میزنم و مطمئنم دوباره روزی شما رو روی نیمکت ارتش سرخ میبینم. آرزوی بهترین ها برای شما مرد دوست داشتنی. امیدوارم از این ویدیو لذت کافی رو برده باشید. لایک و سابسکرایب یادتون نره فعلا.